سلام بچه، امیدوارم که حالتون خوب باشه. خوش اومدین به ویدیو جدید. توی این ویدیو میخوام خوابگاه دانشجویی خودم بهتون نشون بدم. پشت سر من داریم میبینیدش. اینجا جاییه که من تقریباً 2 سال 1 سال و 7-8 ماهی توش زندگی کردم. میخوام تجربه خودم رو باتون به اشتراک بذارم. اول یه چرخی این دور و ور میزنیم با هم و در آخر میریم بالا و من اتاقم بهتون نشون میدم. اینجا یه حالت مجموعه طور داره که هم یه سری بچه های آسبیلدونگ، اینجا الان کلاس های آسبیلدونگ برگزار میشه فکر کنم، یه سری بچه هایی که آسبیلدونگ انجام میدن و یه سری بچه هایی که دانشجو هن مثل من اینجا سکونت دارن. کسایی که آسبیلدونگ هستن که خب کلاساشون همینجاست، محل زندگیشون هم همینجاست. ما که دانشجوییم دانشگاهمون داخل شهره و خودمون هم اینجا زندگی میکنیم. اینجا زمین فوتبال، چمن مصنوعیه. استفاده تمام این چیزایی که بهتون نشون میدم برای ما رایگانه و میتونیم با سکیوریتیمون هماهنگ کنیم و بیایم اینجا از اینا استفاده کنیم. اینم زمین تنیس. اینی که میبینید انقدر نوعه، اینا رو تازه زدن ها. یعنی اون اولی که من اومدم اینا نبود. اول اینجا یه زمین فوتبال شنی، نه فوتبال ساحلی بود، اونم دروازش. بعد دیگه دستشون درد نکنه اومدن از اینا اینجا زدن، درست کردن برامون. اینم احتمالاً گذاشتم باش تمرین کنیم، چون ما سالن سرپوشیده والیبال و بسکتبال داریم. حالا اونجاست بهتون نشون میدم. اینجا قسمت گریلمونه. اینجا رو میتونیم با سکیوریتی دوباره هماهنگ کنیم، بیایم حالا یه پارتی کوچولو بگیریم یا یه کباب میخوایم درست کنیم یا هر چیزی اینجا میشه انجام داد. اجاره این خوابگاه ماهانه برای من 325 یورو بود و این اجاره شامل اجاره سرد، اجاره گرم و هزینه اینترنت بود. یکی از خوبیایی که خوابگاه داره نسبت به حالا خونه یا آپارتمان اینه که معمولاً همه چیز رو داخل اون اجاره میارن و دانشجو دیگه لازم نیست بره قرارداد جدا برای برق ببنده، قرارداد جدا برای اینترنت ببنده. توی آلمان اگه نمیدونین، اگه گذاشت ما ویدیو بگیریم، باید خودتون برین و الکتریسیتی پرووایدر مشخص کنین. یعنی اینجوریه که یه سری شرکت ها برق ارائه میدن و میتونید برید با اونا قرارداد ببندید. من سالنی که گفتم بهتون، سالن سرپوشیده اینجاست. این سالنمونه. بله از اون طرف دیگه پیدا نیست. بسکتبال، والیبال، بدمینتون. این کیسه بوکس هم اینجا هست. آره. خوبی خوابگاه نسبت به آپارتمان برای کسی که اول میاد اینه که دیگه لازم نیست به این چیزایی که الان گفتم فکر کنه و مستقیم میاد توی خوابگاه، همه چیز رو پرداخت میکنه با همون اجارهش، اجاره سرد، هزینه های جانبی یا نوینکوستن، هزینه گرمایش، هزینه آب، هزینه برق، هزینه اینترنت، همه چیز رو توی اجارهش پرداخت میکنه. الان من توی منطقه کارگاهی هم فکر کنم. آره همه جا هم بسته است دور تا دورم. نه از اینجا میرم. آره خلاصه. و الان بعد گذشت این مدت من هم استقلال مالیه
بهتری پیدا کردم و هم اینکه یه سری چیزا در مورد اینجا رو دوست نداشتم که خب چیزایی نیستن که غیر قابل تحمل باشن، ولی خب هستن دیگه. فضای اشتراکیه و همه جور آدم اینجا هست. یعنی شما تو خوابگاه که زندگی میکنین ممکنه سرویس بهداشتیتون، حمومتون مشترک باشه، اکثرا آشپزخونه‌تون مشترکه و دیگه باید بسازید دیگه، باید با یاد بگیرید با آدم‌های مختلف زندگی کنید. تو خونه شما نیستن ولی آشپزخونه‌تون یکیه. بعضی از خوابگاه‌ها سرویس بهداشتی ها مشترکه، حالا نه کل ساختمون ولی معمولا هر طبقه هر کریدور مشترکه. این خوابگاه ما 10 طبقه است فکر کنم، اون ساختمونی که من توش زندگی میکنم و من طبقه بالای بالا نیستم، پایینم نیستم، یه جای اون وسطا طبقه 6م زندگی میکردم و ویوی خیلی خوبی داشت. الان میریم بالا اتاقو بهتون نشون میدم، خیلی ویوش خیلی خوشگل بود. جزو اتاقای بزرگ بود، جزو اتاقای نورگیر، پرنور، پنجره های خیلی بزرگ داشتم و اینا از خوبیاش بود. بعدیاش هم الان نمیخوام بهتون بگم، آخر ویدیو میگم. کلا تو فضاهای اینجوری به نظر من، به پیشنهاد من، نظر شخصی من، اگر که تنها دارید مهاجرت میکنین سعی کنین که خوابگاه بگیرین، به خاطر اینکه ارتباط برقرار کردن با آدما اینجا خیلی راحت تر. شما با یه سری آدمای هم لول هستین و خیلی راحت دوست میشین با هم دیگه، تایم مشترک دارین، اکتیویتی های مشترک انجام میدین. مثلا ما اینجا بیلیارد داریم، میز تنیس داریم، یه اتاق بازی داریم توش، دارت، ایر هاکی، این چیزا هست و کلا خوبه دیگه. کلا آدم توی کامیونیتی که باشه احساس تنهایی نمیکنه، چون به خصوص اون اول که میاین هنوز نیازه که با چیزهای جدید کنار بیاین، آشنا بشین. شهر رو بلد نیستین، کشور رو بلد نیستین، قوانین رو شاید خیلی هاشو بلد نیستین و این کامیونیتی داشتن خیلی کمک میکنه که شما تو اون قفس تنهاییتون گیر نکنین، به خصوص اوایل مهاجرت. و کلا خوبه دیگه، خیلی خوبه خوابگاه به نظر من زندگی کردن. خوششانسن کسایی که خوابگاه گیرشون میاد و در بعد ورود مستقیم میرن توی خوابگاه، به خاطر اینکه همونطور که گفتم خونه گرفتن، حالا ویگه ها بعضی هاشون هستن که اجاره وارم دارن و همه چی رو به اصطلاح اینکلود میکنن توی اجاره. بعضی ها هستن میگن اینترنت جدا، بعضی ها هستن میگن برق جدا و ترجیحاً اگه اول مهاجرتتون با این چیزها سر کار نداشته باشین اعصابتون راحت تر و با استرس کمتری به بقیه استرساتون میرسین. همین دیگه. بریم بالا، خیلی حرف زدم. بریم بالا، اتاقمو بهتون نشون بدم. نمیدونم که میخوام آشپزخونه رو بهتون نشون بدم یا نه. اگه تمیز بود آشپزخونه رو بهتون نشون میدم، چون یکی از دلایلی که من از اینجا رفتم، ببخشید اگه صدای آب میاد، بهداشت آشپزخونه بود. اینجا باز بود، گفتم بهتون نشون بدم. اولا که این اتاق مشترکمونه، هم یه جورایی پارتی روم حساب میشه، هم یه جایی برای درس خوندن. حالا روزا اینجا برنامه میذارن، شو میذارن، آلات موسیقی هست. یه آشپزخونه خیلی کوچولو هم هست اونجا که حالا اصلا اگه پارتی گرفتین بتونین هندل کنین. اینجا رو میخواستم بهتون نشون بدم. اینجا یه برکه کوچولو داریم ما و از اهمیت فضای اشتراکی که بهتون گفتم اینه. اینجا مردم میان سیگار میکشن فکر کنم و
یه فضای بازه که بین کلاس ها، اینجا فکر کنم کلاس های بچه های آوسبیلدونگه، بین کلاس هاشون توی حالا زمان استراحتشون میان اینجا، همین که میشینن با هم اینجا، یه فضای کوزی و باحاله. خوبه دیگه، آدم ارتباط برقرار میکنه، آدم های جدید رو میشناسه. خب کلا خوبه، باحاله به نظر من. این ساختمونیه که من توش زندگی میکنم. اون آشپزخونه است. بله. و اتاق من این سمته، اینجای ساختمونه. همونطور که گفتم من تو طبقه 6 زندگی میکنم. جالبه که سال ساخت آسانسور ببینید 1975، تو سال 2022 بازسازی شده. خب اینجا کریدوره، یه سری اتاق اونجاست، یه سری اتاق اینجاست، یه سری اتاق اینجاست، یه سری اتاق هم اینجاست. اینجا آشپزخونه است. من فکر کنم الان تو آشپزخونه آدم باشه. های How are you? سلام. خب آقا اتاق تمیز نبود، به خاطر همین من گفتم یه ذره تمیز کنم بعد باز کنم. نقشه ساختمون، محل‌های خروج اضطراری در مواقع حریق، خطر. میخوام فارسی بگم سخته، من فارسی کلی کم. خب قبل اینکه برم، این کل اتاق منه. این خوابگاه، آشپزخونه‌اش رو بهتون نشون دادم. آشپزخونه‌اش مشترکه توی هر طبقه، ولی خوبیش اینه که سرویس شخصی داره. اینجا ما یه دونه دوش داریم اینجا، سرویس بهداشتی به همون توالت پیپر میدن و این هولم مال همینجاست. یه دونه لیبل کوچولو هم داشت که الان بهتون نشون میدم. بله BFW. این هول مال همینجاست. اینجا این اتاقا کل مجموعه کلینینگ سرویس داره. 2 روز توی هفته میان اتاقو جارو میکنن، وکیوم کلین میکنن. اینجا رو دستشون درد نکنه تی میکشن، این آشغالا رو میبرن بیرون، توالت پیپر رو ریفیل میکنن، توالت رو تمیز میکنن و این آشغالا رو هم میبرن بیرون. گاهی وقتا من خودم پر بوده خودم بردم، پیش اومده دیگه، ولی اکثرا خودشون اینو میبرن بیرون. شما توی این اتاق یه دونه تخت میبینین، تخت 1 نفره حالا یا 1.5 نفره، یه دونه کمد، چند تا طبقه اونجا، یه دونه کمد دیگه اینجا که کلیدش هم اینجا هست. این کلیدشه که حالا چیز مهمی دارین بذارین داخل اینجا و درشو قفل کنین. همین، چیز خاصی نداره، ساده است. و لوازم بیسیک، یه دونه صندلی، اینو نمیدونم چی بهش میگن، میز کنار دسک یا همچین چیزایی. اینم میدن به ما، یعنی روی میز بود به عنوان خوش آمدگویی و حالا سری اطلاعات اولیه برای در مورد خود ساختمون و همین دیگه. یه همچین چیزیه. این کنار تخت باشه، یه دونه صندلیه اضافه، خود صندلی، میز، مت، چراغ مطالعه. به خدا آقا من کاربرد این تلفن واقعا نمیدونم چیه، ولی خب حالا این تلفنم هست اینجا دیگه. اینترنت و روتر هست توی اتاق، یعنی اینا اینجا بوده. اینجا تیوی شما میبینین،
من که نمیبینم. شما اگه تیوی میبینید اونجا، بله الان دیدم تیوی. خب این کابل نمیدونم چرا به اینجا وصله، ولی این اگه شما تلویزیون بخرید اینجا میتونید تلویزیون کابلی رایگان هم داشته باشید. کسایی که توی آپارتمان یا خونه شخصی زندگی میکنن فکر کنم ماهی 18.5 یورو بابت این باید پرداخت کنن و این یه هزینه اجباریه و یه جورایی هزینه های نگهداری این کابل و اینترنتی که به خونتون اومده ایناست و اون هزینه رو باید پرداخت کنیم که خوابگاه های دانشجویی معافن ازش و ما اینو حالا یه جورایی رایگان میگیریم یا تو اجارمون هست دیگه. این مهمترین و خوشگلترین بخش اتاق من این ویوه. واقعا من این چند وقتی که اینجا زندگی کردم ازش لذت بردم، واقعا کیف کردم. جای شما خیلی خالی. الانم غروبه. ساعت چنده؟ ساعت 9:30 شبه. به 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 به، شب تابستون، هوا خوب، جای شما خالی. و امروز روز آخر. وای ساکت شو. امروز روز آخریه که من اینجام الان، یعنی همین الان دارم کلیدا رو میرم که تحویل سکیوریتی بدم. توی کمدم ببینید، اینم کمد. من چمدونم اون بالا بود و وسایلم هم اینجا. عذرخواهی میکنم. آره همین دیگه. لوگوی دانشگاه من چسبونده بودمش اینجا. آره خلاصه من پرده ها رو الان باید بدم پایین ببندم، به خاطر اینکه اون کسایی که تحویل میگیرن اینجا رو الان نیستن و الان موقع تعطیلات که نه، مرخصیشونه و الان یه جورایی مرخصی هن دیگه. حالا من اینجا رو باید اینجوری ببندم که این پنجره ها هم دیگه تو آلمان میدونید همه از بالا هم باز میشه که شما گردش هوا داشته باشین. آره اینا همه بسته، پرده ها پایین و خدافظ. بریم اتاق رو تحویل بدیم. دارم میرم کلیدا رو تحویل بدم. این کلیدا رو تو ویدیوی مهاجرتم هست، میبینید که تحویل گرفتم و الان دارم میرم که تحویل بدم. تموم شد و رفت. هر تارگت میزنم که بیشتر حرف بزنه و به رسول جان. متشکرم. آقا صحبت میکنه نمیکنه. من سایلنتی تو. بابا سوال کردم. منم سوال کردم. سایلنتی. صاحب جان سایلنت. تموم. دور بلاینده. سایلنتی چقدر حرف میزنی؟ دست بعد دارم سایلنت میکنم. دو دست. خب بچه‌ها برای اینکه امید اشاره کن تارگتات چیه؟ گفتم